سلام و درود، امیدوارم که حال دلتون خوب باشه و ایام به کام باشه. دوستان عزیزم، توی این جلسه قرار اسکریپت موشن تو رو با هم دیگه کار کنیم. از این جلسه به بعد وارد جلسه حرفه‌ای شدیم و دیگه جلسات مقدماتی تموم شد و اسکریپت ها رو می‌خوایم یاد بگیریم. یه سری آموزش‌های پیشرفته رو می‌خوایم با هم دیگه نگاه کنیم و کلی کار باحال. خب بریم برای ادامه. قبل از هر چیزی ممنون میشم که اگر به ساخت انیمیشن، موشن گرافیک، جلوه های ویژه و ادیت ویدیو علاقه‌مند هستید، همین الان کانال ما رو سابسکرایب کنید و ویدیو رو لایک کنید که کلی ما انرژی میده. سوالی هم دارید توی کامنت ها میتونید از ما بپرسید. خب قبل از هر چیزی من یک کامپوزیشن ایجاد میکنم. ابعادش رو نمیخوام زیاد بزرگ بذارم و طولش هم نمیخوام زیاد باشه دیگه، مثلا تهش 10 ثانیه. خب و اینو اوکی میکنم، یه دونه برام من میسازه. خب حالا من یه اسکریپتی دارم به اسم موشن تو. توی جلسه قبل یاد دادم که چطوری میتونید اسکریپت نصب کنید توی افتر افکت. البته اون جلسه توی جلسات مقدماتیه، یعنی آخرین جلسه مقدماتیه و میتونید اونجا نگاه کنید چطوری اسکریپت ها رو نصب کنید روی افتر افکت. من موشن تو رو میارم بالا، میبینید همچین صحنه ای رو باش مواجه هستید. میتونید تنظیمش کنید که مرتب باشه، زیاد فضا اشغال نکنه و دم دستی باشه دیگه. چی هست این اسکریپت موشن تو؟ آیا کارهایی که موشن تو انجام میده رو ما خودمون توی افتر افکت نمیتونیم انجام بدیم؟ بله میتونیم، ولی با یک تفاوت. موشن تو اومده کار رو برای ما سریع‌تر کرده و تقریبا تا چند برابر با سرعت بالاتر میتونیم کار کنیم. مثلا به جای اینی که سرعت رو نمیدونم این چیزا رو توی قسمت موشن گراف تنظیم بکنیم، با یک کلیک اینجا میتونیم تنظیم کنیم. میتونیم حالت باونس ایجاد کنیم، الاستیک ایجاد کنیم و الان همه رو با هم دیگه تست میکنیم. بریم برای شروع. با خنده شروع کنید لطفاً، حال دلتون خوب باشه و با انرژی مثبت بیاین جلو، چون اینجوری بهتر میتونید آموزش‌ها رو درک کنید. من برای شروع میام اینجا یک دایره میسازم، الیپس میسازم. خب اینجا میذارمش اینجا. خب اولین کاربرد چی هستش؟ ببینید بچه، انکر پوینت معمولا ول دیگه این وسط ها همیشه توی افتر افکت. کسایی که با افتر افکت کار کردن این مشکل همیشه دارن. آقا من میخوام روی شکلم یه مدیریتی داشته باشم، این انکر پوینت همیشه وله. یه ابزار اینجا برای ما گذاشته، به جای اینکه بیایم با دقت بذاریم هر گوشه یا اسنپ کنیم یا هر چیزی، میایم خیلی ساده با این هر جای دلمون بخواد توی شکلمون قرارش میدیم، هر شکلی که داشته باشیم. میبینید به سادگی میتونم مرکز قرارش بدم، دقیقاً مرکزه دیگه، هیچ اشتباه خطایی توش وجود نداره. پس این اولین کاربردش. به جای اینکه این همه تمرکز کنیم روش، میایم با یک کلیک این کارو انجام میدیم. گزینه دوم، بریم باهاش کار کنیم. حالت‌های مختلف انیمیت کردن رو داره که حالا توی کار بیشتر باهاش آشنا میشیم. فقط به صورت مقدماتی توی این قسمت یکم باش کار میکنیم و بعدش به صورت حرفه‌ای توی پروژه با هم کار انجام میدیم. چیکار میخوام کنم؟ میگم آقا تو از اینجا، من پوزیشن تو میام انیمیت میکنم، بیا تا اینجا. خب بیا تا اینجا، مثلا تا ثانیه 1. خوبه، بیا تا اینجا. ببینید البته اولین مشکلی که هست، نگاه کنید بچه‌ها، این مرکز باشه. دقت کنید ما توی قسمت داخلش قسمت اینجا رو گذاشته بودیم مرکز، اینجا هم باید مرکز باشه حتما، انکر پوینت. خب پس پوزیشن رو من میارم، میبینید اینجا مرکزه، میام توی ثانیه اول و توی ثانیه 1 دقیقاً 1 2 تا 0 اینجاست. میگم که آقا توی اینجا هم شما بیا مثلا تا اینجا مثلا. خب این به نظر من اوکی. حالا حالت حرکتمون چطوریه؟ من یه پلی میزنم به این شکله، جفتش رو انتخاب میکنم، میگم که آقا تو حالتهای مختلف حرکت کنید. اینجا به صورت خطی نکن، اینجاست تق میره اینجا. به همین سادگی. میگم اینجوری که حالت پیشورز خودمونه. ببینید یه حالت دیگه هم داره، حالت نرمشه. ببینید یه حالتیه که میبینید اینجوری میشه. این انواع حرکت‌های ساده و سریعشه. خب من میذارم رو حالت پیش‌فرض خودمون. حالا میام یکم مدیریتش میکنم، میگم اینجوری حرکت کن. خب ببینید اولش آروم حرکت میکنه، به انتها که میرسه تند میشه. میبینید یهو تند میشه. میام اینو میذارم رو 0. خب ببینید 0 اصلا کاری باش ندارم و اینو میگم انجام بدین حرکت رو. اینجا اولی سریع، آخرش کند. ببینید این هم همون حالت ایزیز خودمونه. میگم آقا اول کند، آخرم کند، وسط سریع. ببینید حالا اینا رو میتونید دیگه خودتون یکم تنظیمش کنید دیگه، سرعت رو کم و زیاد کنید. مثلا ببینید
اینجا کمتر فشار آورد، اینجا ضعیفتر میشه این حرکت هر سری. این دیگه مدیریتش با خودتونه بچه. خب این از این حرکت ها من همه رو صفر کنم، کاری دیگه ندارم. برگردیم به حالت پیشفرض و حالت اولیه. نه هر سرپیزه بگم اینجا بودیم. خب یک حرکت دیگه وجود داره به اسم الاستیک. میگه آقا این رو وقتی که انتخاب کنیم جفت کیفریم، بچه جفت کیفریم باید انتخاب بشه، میگم الاستیک بشه حرکتش. الاستیک چطوریه؟ نگاه کنید بچه، یه همچین حرکتی داره، میبینید یه حرکت نرم داره. اینجا هم میتونید مدیریت کنید حرکاتش رو. ببینید اینجا میتونید حرکات رو مدیریت کنید به سادگی. حرکت دیگه ای که وجود داره، من الاستیک رو پاک کنم، فعلا الاستیک رو نیاز ندارم. باونسه. مثلا باونس رو چجوری باید کار کنیم باش؟ بذارید این حرکت اصلا کلا صفر بشه همه چیز. شما بیا اینجا، از اینجا پوزیشن بت میدم، توی ثانیه 1 میخوری زمین. خب اینجا همه رو انتخاب میکنم جفت با هم، باونس رو میزنم و حالا خب الان اتفاقی رو شما شاهد نیستین. یکم بیشترش میکنم، گراویتی رو یکم بیشتر اینجا. آها حالا نگاه کنیم بچه‌ها، ببینید امپلیتیود زیاد شد، کمترش میکنم، مثلا میذارم 170. مثل یه توپ باید ضربه بزنه الان، میبینید بد نشست. و حالا اینو مثلا میذارم روی 25. یکم با تنظیماتش کار کنید یکم بهتر میشه. مثلا این 195 این بشه مثلا چه میدونم 15 14 هر چی. چقدر بهتر شد، انگار که یه توپی بود چند بار خورد زمین. مکس جامپش هم اینجا زده 5 بار، میتونم بیشترش کنم میتونم کمترش کنم، مثلا مکس جامپش 3 بار. ببینید اینا چیزاییه که میتونید خودتون دیگه مدیریتش کنید. این دوتا گزینه رو با هم دیگه کار کردیم. گزینه بعدی کلون کردنه بچه. من یه قابلیتی رو بهتون بگم، من کنترل دی میزنم، چند تا از این دوپلیکیت میگیرم، کنترل آ میزنم همه رو انتخاب میکنم، پوزیشن همه رو باز میکنم. من میخوام توی نرم افزار بیام همه این کیفریم ها رو کپی کنم، کنترل سی میزنم، میام اینجا میگم آقا همه کیفریم ها اینجا هم پیست بشه، کنترل وی میزنم، پیست نشد که. پس چه اتفاقی افتاد؟ اومده کل لایه ها رو برای من کپی کرده، این به درد من نمیخوره. کنترل زد میزنم. پس این یه چیزیه که توی نرم افزار ما نمیتونیم خوب مدیریتش کنیم. برای مدیریت کردنش باید دونه دونه بیایم اینا رو کنترل سی کنترل وی، دونه دونه کنترل سی کنترل وی و همینجوری تا آخر ادامه بدیم. ولی به جای اینکه این کار رو انجام بدیم که کار خیلی وقتگیریه، مثلا فکر کنید 30 تا از این فایل دارید و همه رو باید اینجوری انجام بدید، اینجوری که نمیشه. میام همه رو که انتخاب کردم کلون رو میزنم، خیلی مرتب برای من کلون کرد، خیلی مرتب. ببین چقدر خوبه، ببین چقدر قشنگ میشه. اینم از دکمه کلون و کاربردش. گزینه دیگه بچه قسمت سکانسه. خب قسمت سکانس چه کار میکنه برای ما؟ من اینا رو همه رو باز جمعشون کنم، یه کنترل دی میزنم یه سری دیگه برای من بسازه و کنترل آ میزنم همه رو انتخاب میکنم. میگم آقا سکانس من، سکانس های من، لایه های من میخوام از اینجا شروع شه. میام اینجا کلیک میکنم و از اینجا شروع میشه. اوکی. حالا میگم اینا رو باز کن، پوزیشناشو. پوزیشن های من میخوام از اینجا شروع بشه. ببینید این بار مثلا میاد برای من پوزیشن ها پوینت ها رو میاره اینجا، کی فریم ها رو میاره اینجا. پس اینم یه نکته دیگه، یعنی شما روی لایه ها بزنید لایه ها رو براتون میاره از اونجا شروع میکنه، ولی روی کی فریم ها بزنید کی فریم ها برای شما باز میشن. نکته مهمی بود که بعد میدونستید راجع به این اسکریپت. خیلی نکته جالبی داره این اسکریپت بچا. گزینه بعدی این دومیه یه مقدار فرق میکنه. اینجا یه آفست داره یه استپ داره. خب بچه ها من آفست رو میذارم روی یک، استپ رو میذارم روی یک، آفست رو میذارم روی، ببینید چند تا اینجا داریم، 1 2 3 4 5 6 7 8. 2 تا دیگه من اضافه میکنم، بذار 10 تا بشه دقیقاً، یا یه دونه اضافه میکنم بچه ها. 10 تا نمیخوام، یه دونه اضافه میکنم، کنترل اینجوری بهتر، میخوام 9 تا بشه اگه اشتباه نکنم و 9 تا باشه که بله 9 تاست. من همه اینا رو انتخاب میکنم، میگم که آقا تو 9 تا باش، تو 10 تا باش، 9 تا باش، هر چند تا که دوست داری. ببینید
آفست تعداد ایناست 1 2 3 4 5 مثلا 10 تا کی فریم، هر چند تا کی فریم اینجا وارد میکنی، میگی آقا به اندازه 10 کی فریم هر دونه رو ببر جلو. خب اینو انتخاب میکنیم روی حالتی که میخوایم. الان روی این حالت، خب سکانس رو میزنم، ببینید الان بعدی این باید روی 10 باشه، میبینید بچه‌ها 10. بعدی این باید روی 20 باشه. 10 تا 10 تا جابجا کرد. اگر آفست رو دیگه اصلا آفست رو تا آخر همین آفست اصلا تغییری نمیکنه. اگر استپ بیاد بشه 2 چی میشه؟ استپ بزنم 2 تا بعد استوب، بعد 2 تا رو میبره جلو، 2 تا اول استوب، بعد 2 تا رد میکنه، هر 2 تا که رد میکنه، میبینید حالا گفتم 9 تا باشه، دلیلم هم این بود گفتم اینجا 9 تا عدد باشه که اینو بذارم روی 3. الان میبینید که 3 تا داره درست این کار رو برای ما انجام میده. خب چه کار دیگه ای میتونه برای ما انجام بده؟ اینو بزنم روی همون 1. خب اینجا گزینه‌های مختلفی داره، میگه رو به این ور باشه، این وری برای ما انجامش میده، از پایین به بالا، نه از راست به چپ، از پایین به بالا برای ما تغییرش میده. میگم آقا رندوم باشه، خب سکانس رو میزنم به صورت رندوم، هر کدومو برای خودش تغییر میده. دیگه این آفست زیاد اهمیت خاصی نداره، جمعاً آفستش 10 تاست، میگه از 10 تا بیشتر آفستت نشه. برای مثال مثلا من اینو بگی بکنم مثلا 50 تا و این رندوم رو بزنم، میبینید فاصله بیشتر شد. اگر اینو بکنم مثلا 200 تا، میبینید فاصله بیشتر میشه. این دیگه به صورت رندوم دست خودتونه که چه کار کنید چه کار نکنید. بچه‌ها من یک سری فایلم آماده کردم براتون برای ادامه آموزش. پس ما تا اینجا کامل یادش گرفتیم. میایم اینجا همه رو پاک میکنم، من چی نمیخوام دیگه، اینجا تمام شد. چیز دیگه ای نیاز داریم برای ادامه آموزش، یک فایل ایلاستریتور وارد نرم افزار میکنم، به صورت کامپوزیشن و به صورت لیر سایز واردش میکنم. میخوام مثلا آقا اینجا اصلا اینجا کار اشتباه کردم واردم کردم اونجا، میتونم همینجا واردش کنم مثلا یک دونهشو. مثلا میگم من اینو فقط میخوام، اینو بیار توی نرم افزار. گزینه هایی که سر راه ما وجود داره اکسترکت، مرج، ادنال، کانورت تو شیپ و ریموو آرتبورد. بریم ببینیم اینا چه کاربردهایی دارن برای ما. من شروع میکنم به اولین گزینه‌ای که اول الان نیاز داریم که باش کار کنیم. بچه باید اینا به ترتیب نمیتونیم کار کنیم. اول باید کانورت تو شیپ رو بزنم. من این الان فرمت illustrator.ai، من خب الان دسترسی ندارم به پوینت های این و من نیاز دارم که دسترسی داشته باشم. کانورت تو شیپ رو میزنم، چند لحظه بچه سیستمتونم بستگی داره چقدر قدرتمند باشه، چند لحظه استاپ میکنه و بعدش کانورت میشه به شیپ. الان قبلی ببینید چشش خودش خاموش کرده، میگم آقا تو رو دیگه نیاز ندارم، شما خدافظ. خب این هستش، ببینید من دیگه دسترسی دارم به پوینت ها. بچه میبینید حالا پوینت ها رو بذارید، الان بهتون صحبت میکنم راجبش. این برای مدیریت کردن فایل است. توی حالت قبلی دسترسی نداشتم به پوینت ها و نمیتونستم طراحی رو تغییر بدم، ولی اینجا میتونم طراحی رو تغییر بدم. بریم ببینیم چیکار میکنیم. میایم داخل نرم افزار، گزینه‌های مختلفی وجود داره. بچه قبل از هر چیزی ما وقتی تبدیل کردیم میبینیم که یک لایه آرتبورد بسیار بزرگ، یک ترانسفورم باکس بسیار بزرگ برای ما ایجاد شده. آقا من اینو نمیخوام، یه سری لایه‌های اضافی حتما توشه که این انقدر بزرگ شده، یه سری مشکلات توشه که حتما بزرگ شده. وقتی روی اینم کلیک میکنم روی ریموو آرتبورد و تموم شد، هم سایز لایه میشه. پس ما اینجا کانورت تو شیپ و ریموو آرتبورد رو یاد گرفتیم با هم. یک کاربردش چیه؟ تا موقعی که تبدیل به شیپ نشده باشین ریموو آرتبورد برای شما کار نمیکنه، اینو دقت داشته باشید. گزینه بعدی که نیاز داریم بهش که یاد بگیریم کار باهاش رو، اکسترکت. بچه‌ها فایلای این تعداد زیادی داخلشن. بچه‌ها نگاه کنید، من کانتنت رو میارم، این چقدر زیادن، جز به جز این طراحیاشو برای من آورده. دقیقاً این ایلاستریتور. خب شما مثل ایلاستریتور که میخوایدش، میخواید بازتر کنید اینو، این رو روش که هستید اکسترکت رو میزنید، چند لحظه صبر میکنید، باید برای شما فایل ها رو ردیف کنید. کنید دونه دونه داره برای شما اینها رو جدا میکنه، یه مقدار طول میکشه بچه‌ها چون این فایل خیلی ریز و جزئی بود. و بعد از اینی که همش رو جدا کرد، یک لیست بلند بالا از همش برای شما اینجا تحویلتون میده. اگر فایلتون خیلی ریز و جزئیات خیلی زیاد داره، توصیه میکنم اصلا این کار رو انجام ندید. بچه‌ها به احتمال خیلی قوی نرم افزار کرش میکنه اگه خیلی فایلتون جزئیات داشته باشه.
باز این خودش جزئیاتی زیاد بود، ولی حالا فکر نمی کنم دچار کرش بشه، فکر کنم کار ما رو راه بندازه الان. ولی توصیه میکنم این کار رو اصلا نیازی هم نیست انجام بدید، میتونید از همون زیر مجموعه خودش انجام شه. ببینید دونه به دونه برای ما جداش کرد. الان چیکار میخوایم کنیم؟ مثلا ما با اینا، من اینو انتخاب میکنم، مثلا کجاست؟ اینجاست. خب میام بچه، من الان رو کارتونم فولش کنم، کلش رو دسترسی دارم. خب میگم آقا میام اینجا، میتونم اینجا به بچه ببینید مدیریتش کنم اینجوری، یا اینی که با استفاده از این گزینه هر کدوم از پوینت ها رو جابجا کنم، طراحی رو تغییر بدم بچه، اضافه کنم یا کم کنم از طراحی. این خیلی قابلیت خفنی ها. فکر کنید توی نرم افزاری که دارید موشن گرافیک باش میسازید میتونید طراحی هم انجام بدید. خب من همه اینا رو با هم انتخاب میکنم، کنترل آ رو میزنم. خب میگم آقا خب باشه، من کارم انجام دادم، الان اینجا خیلی شلوغه دیگه، من نمیخوام اینجوری. مرج رو میزنم همه با هم دیگه یکی بشین. چند لحظه صبر میکنم که نرم افزار یه مقدار خودش شروع کنه به آنالیز کردن و بعدش شروع میکنه به مرج کردن اینا. بچه‌ها میگم سعی کنید فایل های زیاد و این کار رو انجام ندید، توی ایلستریتور طراحیاتون رو انجام بدید و بعدش بیاید اینجا یه جا ازش استفاده کنید، نه که بیاین اینجا این کار رو انجام دادنش واقعیتش یکم شما رو اذیت میکنه. خب الان مرج کردن ما هم انجام شد. میبینید به همین سادگی این مرج کردن انجام شد. خب من برای اینکه این فایل خیلی شلوغه و نمیخوام اینقدر اذیتمون کنه، دیلیتش میکنم و از صفحه روزگار محوش میکنم. یه شیپ میسازم اینجا، یک شیپ اینجا دارم، ببخشید شیپ من اینجا. خب 3 تا دیگه بچه، رنگش هم من سعی میکنم یه رنگ دیگه بزنم، این دیگه خیلی رو مخم، این رنگ واقعا اصلا خوب نیست. کنترل دی و کنترل دی 2-3 تا ازش میسازم. خب یکی اینجا، یکی هم اینجا. بچه ببینید اینجا. همه رو با هم دیگه انتخاب میکنم. خب یا مثلا یکیشو بچه ببینید من میخوام اینا با هم دیگه جابجا بشن. بعد فکر کنید 5 تا 6 تا لایه دیگه هم بینشونه اینا. خب من اینا رو این رنگی گذاشتم. خب ببینید بچه‌ها اینا رو این رنگی گذاشتم. چند تا دیگه یک کنترل دی میزنم، دوپلیکیت میگیرم. این دوپلیکیتی که گرفتم و میگم آقا شما یه رنگ دیگه باشید، شما سبز باشید. من میخوام آبی ها با هم دیگه جابجا بشن. نگاه کنید باید دونه دونه کنترل بزنم هر سری و جابجاش کنم. درسته؟ من نمیخوام اینجوری باشه، این حرکت خیلی اشتباهه. بذارید آبیا رو بیارم اینجا، فاصله بدم بهشون و اصلا رنگ همشون رو ببینم یه رنگ دیگه بزنم، مثلا رنگشون رو مثلا ببینم یه رنگ آبی بزنم که بدونید دارم کدوم حرکت میدم. خب میام به جای اینکه هر بار این کارو تکرار کنم اینا رو انتخاب میکنم لایه‌هامو، یک نال آبجکت براش میسازم. میگم آقای نال آبجکت شما رو هر موقع تکون دادم، خب ببینید اسم نال آبجکتمونم همین رنگه، فکر کنم بلو بود بچه‌ها، این من اگه اشتباه نکنم بله رنگش بلو میشه. اسمش هم میذارم نال 1 یا هر چیزی، اصلا اسمش میذارم نال بلو یا هر چیزی. این نال آبجکت خب که برای من ساختش با انتخاب کردن اونا خیلی ساده برام نال آبجکت ساخت. حالا اینا رو که جابجا کنم با این نال آبجکت آبیای من فقط تکون میکنم میخورن. میتونم برای این مثلا رنگای سبز رنگ من هستن دیگه بچه. خب برای اینا هم یه نال درست کنم، رنگ اینم حالا این گرین بود. خب من این فکر کنم این رنگی، بله درسته. ببینید با این نال آبجکت اینا تکون میخورم، با این نال آبجکت اینا تکون میخورم. به همین سادگی کاربرد نال آبجکت هم یاد گرفتید و چیز دیگه نمیمونه تو این جلسه بهتون آموزش بدم. اگه از آموزش لذت بردید، ما آموزش خیلی زیادی توی کانال منتشر کردیم و هر روزم داریم آموزش منتشر میکنیم، آموزش خیلی حرفه‌ای و تخصصی. ممنون میشم که این ویدیو رو لایک کنید، کانال رو سابسکرایب کنید. سوالی هم دارید توی کامنت ها از من بپرسید، در خدمت شما هستم. خدا نگهدار.